خیلیاتون از من درخواست کرده بودین که یک سالاد رژیمی و یا یه سالادی که برای گیاهخوارا ارزش غذایی بالایی داره رو براتون آموزش بدم. سلام، سارا هستم با آموزش یک سالاد عربی مراکشی در خدمتتونم. سالاد تبوله با ارزش غذایی خیلی بالا، منتها من یه مقداری توی رسیپیش تغییرات ایجاد کردم که ارزش غذاییش به نظرم خیلی بیشتر شده. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فعال کنین، لایک کنین و از طریق کامنت ها جوابی همه سوالاتتون هستم. بریم شروع کنیم. میریم که مواد رو بهتون معرفی کنم. چند ساق پیازچه، جعفری، نعنا، خیار، گوجه، نخود پخته شده، کینوای دم کشیده، 2 عدد لیمو داریم که 2 عدد سیر داریم، فلفل سیاه، نمک به میزان لازم و روغن زیتون. خب پیازچمون رو میریم که خیلی ریز خوردش کنیم. ببینید این سالادی که من دارم الان آماده میکنم حدوداً برای 1 نفره، یعنی 1 پرسه. شما اگر میخواین که برای تعداد بالاتر استفاده کنین خب مواد رو بیشترش کنین. من الان از 5 شاخه پیازچه استفاده کردم. شما اگر میخواین که تعداد بیشتری سالاد تهیه کنین باید مقدارها رو بیشترش کنید. خب اینو حسابی خوردش میکنیم، منتقل میکنیم به ظرفمون. خب مقدار جعفری، ببینید مقدار جعفریمون از پیازچه و نعنامون خیلی بیشتره. خب نعنا به دلیل اینکه یه مقداری تلخی داره ما از میزان خیلی کمتری استفاده میکنیم. همتون که میدونین که جعفری چربی سوز هم هست و خیلی خوبه که توی همه وعده های غذاییتون ازش استفاده کنید. سعی کنید سبزیجاتتون حسابی آبش رفته باشه و خشک باشه که وقتی که شروع میکنید اونا رو خرد کردن له نشه. اگر آب داشته باشن له میشه. خب میریزیم داخل ظرفمون. خب میریم سراغ نعناها. گفتیم که نعنامون میزانش از همه‌شون کمتره. نعنامون هم اضافه میکنیم. الان خیارمون رو با پوست میکنیم. البته اگر دوست داشتین میتونید با پوست هم اضافه کنیم. خب خیارمونم به صورت کاملا ریز باید برش بدیم. به صورت نگینی خیلی ریز. خب هممونم میدونیم که خیار خیلی توی غذاهای رژیمی موثره به دلیل اینکه آب خیلی زیادی داره و بسیار کم کالری. خب به همون مقدارم باید خیارامون ریز باشه. خیار رو اضافه میکنم. خب میریم سراغ کینوا. من از کینوای 3 رنگ استفاده کردم. کینوای سفید و تک رنگ هم هست. یک پروتئین کاملا گیاهی هستش، سرشار از فسفر، آهن و کلسیم و منیزیم و
کینوا به دلیل اینکه فیبر بالایی داره خیلی کمک میکنه به وعده های غذایی که برای کسانی که رژیم هستن و اینی که با وجود همه خواصی که داره و کالری بسیار بسیار پایین داره، این فیبر زیادی که داره باعث سیری میشه و باعث میشه که خیلی گرسنه‌تون نشه و خیلی پروتئین بالایی داره. من 1 پیمانه کینوا رو با 2 پیمانه آب، یه مقدار روغن زیتون میذارم با حرارت خیلی خیلی پایین که آبش حالت کته که آبش کاملا جذب بشه. وقتی که آبش رو از دست داد من در قابلممو میذارم با شعله خیلی خیلی پایین، اجازه میدم 1 ربع کینوای من بپزه. اینم تهیه پخت کینوا. اگر دوست داشتین فلفل سیاه و نمک هم میتونین توی آب کینواتون اضافه کنین. خب میرسیم به نخود. خب نخودم خودتون میدونین که پروتئین داره و کربوهیدرات هم داره، یعنی این غذایی که شما میخواین به عنوان وعده رژیمیتون استفاده کنین یه غذای کامله، کربوهیدرات داره، پروتئین داره، فیبر و حالا ویتامین های موجود داخل سبزیجات هم داره. نخودتونم یا میتونید از کنسرو های آماده استفاده کنین یا از شب قبل بذارید که خیس بخوره، آبش رو چندین بار خالی کنید و بعد با یه مقدار کم نمک بپزید. نخود رو اضافه میکنم بهش. خب گوجه ها رو هم باید کاملا نگینی ریز ریز برش بدیم. خب من گوجه رو میخوام مغز گوجه‌مو در بیارم به دلیل اینی که آب زیادی میندازه. شروع میکنیم به در آوردن تخمه های گوجه‌مون یا همون مغز گوجه. تخمه هاشو ازش جدا میکنیم. خب اینم به صورت کاملا نگینی. خب گوجه‌مون رو فعلا اضافه نمی کنیم چون میخوایم سسش رو آماده کنیم. خب ببینید توی رسیپی اصلی این سالاد از بلغور استفاده میشه، ولی به دلیل اینی که خب چاق کننده است من میخوام رژیمیش رو به شما آموزش بدم از نخود و کینوا استفاده کردم. دل بخواه شما میتونید نخود رو حذف کنین یا اینی که هر کدوم از اینها رو دوست نداشتین میتونید حذف کنید و پروتئینی رو که دوست دارین جایگزینش کنید. خب میریم سراغ آماده کردن سس این سالاد جذابمون. خب من 2 حبه سیر رو توی دستگاهم میندازم. 2 حبه فکر میکنم برای این حجم زیاد باشه. لیمو ترشمون رو اضافه میکنیم. قبل اینکه لیمو ترش رو من اضافه کنم به خاطر عطر خوبش یه مقداری میخوام از این زست پوست لیمو توی این سسم استفاده کنم بدون این سفیدی که داره. خب اینو کاتش میکنیم. آبش رو میخوام اضافه کنم. خب لیموی بعدی. این سالاد خوشمزگیش به ترش بودن و طعم لیموش. روغن زیتون ازش اسپری میکنم چون نمیخوام خیلی بزنم، در حد 1 قاشق غذاخوری. فلفل سیاه، نمک. این سسمون رو حسابی هم میزنیم. آن سسمون رو به سالادمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن حسابی موادمون با هم دیگه. خب میریم برای مراحل آخر سالادمون. ظرف سرومون رو آماده میکنیم. سالادی که کاملا با سس مخلوط شد و توی ظرفم میریزم. گوجم رو اضافه میکنم. گوجه باید خیلی ریز و ساتوری باشه. خب من دوست دارم ارزش غذایی این سالادم خیلی بالا باشه. میخوام بهش پنیر اضافه کنم. هم میتونید از پنیر فتا استفاده کنید و هم میتونید از پنیر لیقوان استفاده کنید. پنیرهای کم چرب گزینه‌های خوبی هستن برای این سالاد. من برش‌های خیلی ریزی رو
به پنیرم میدم و اضافه میکنم. خب میریم برای تست سالادمون. یه بار دیگه بهتون میگم این سالاد ارزش غذایی خیلی بالایی داره به دلیلی که تمام املاح و مواد معدنی و ویتامین ها رو داره. پروتئین بسیار بالا، فسفر، آهن، کلسیم و حتی کربوهیدرات. یعنی یک غذای کامل و بسیار سالمه. ببینیم چطوریه. عالیه، عالیه، عالیه. خیلی خوشمزه است. امیدوارم که دوست داشته باشین. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید. از طریق کامنت هم هر سوالی که داشتین جوابگو هستم. خدا حافظ.